مادرم، تو رایحه‌ای هستی که هنوز جهان را برای من قابل زندگی می کند. اولین عطری هستی که جهان با آن به من معرفی شد. ببخش مرا برای روزهایی که خستگیم را بر شانه‌های صبورت خالی کردم، برای زمانهایی که پاسخت را با بی‌حوصلگی دادم و نفهمیدم چقدر دلت آرام من است. تو بوی چای تازه دم صبح‌های امنی، بوی گل‌های محمدی که با باد می‌رقصند. تو بوی شکوفه‌های بهار نارنجی هستی که دل خسته را بی دلیل به آرامش برمیگرداند و بوی نرگسی که در خنکای پاییزی با گرمی مرا به آغوش می‌کشد. گاهی بوی قهوه‌ای هستی که مرا از خوابی بیدار می‌کند و گاهی بوی خاک باران خورده پاییزی. مادر، من هنوز همان کودکم که به صدای تو آرام می‌گیرد. آغوشت پناهگاه است و لبخندت دستخط خداست. من هنوز به دعای تو نفس